Mix by سیام نصب دادم به هم ریختگیش، به حال و هوای همیشگیش، به پایش شکسته میز، به همه چی شکلی دادم. دیدم همون که دلم دلش میخواد، دیدم ترسد تغییر علکی و 60 ساله علکی کشش میدادم. چقدر شدنی بود، چقدر خودم سختش کرده بودم، این زنده بودن و از خودم اق زده بودم نصف خونه رو، اما باسی تصمیم کرد مثل کومنو تصمیم گرفتم تکرار نشه. هر غلطی رو میدونم اشکال داشه، امشب دیگه مثل همیشه نی نگارم شب فرشته ها کنار منم که دوست دارم تو رو تو بارون صدا بزنم. وقتی پنجره رو باز میکنم دستای ناز تو میذاری روی شونه هام، اما یه توهمه که وقتی من میفهمم ششاری میشه روی گونه هام. رو به روی باد ای به خاطر ترکی که داشتم و دادم دونه دونه باخ، اما عیبی نداره وقتی تو دستاتو گذاشتی روی شونه هام. اولادی تنها نذاری رو به دور ما، انگار سامستی تمیدم دارش نفهمیدی دوست دارم من میخوام باهش. منم تو آخرین طبقه پاش اومد تو ذهنم رفتارای زننده تو میزدم بربله کن تو دستام بود و قرص میدادم پاش به روزگار که فردامونو کن. تو منو بکردی وسط دنیای دیروزم، یه روز جدید میاد و من تو دیروزم میسوزم. من میدونم میپوزم تو این شب لاجوردی، پس باید انگشتمو بکنم به ما شناسی. ما با مرگ قرار بود بکنیم همو ترک، حالا من دارم میرم و تو میمونی ترک. چرا عشق تو نمیذاره که ماشه رو بکشم؟ چرا کنار من نیستی مثل قبل؟ شهرت تن و ترم کرد، رفیق قدیمی تو برادرم رفت. نگو برا من از زخم کلافه همین روزا ندارم حرکت. بیدارم و فکر فردا زیر دردا، بار اومدیم مثل مردا. زدم دلمو به دریا، شدم بی خیال همه چی و قید حرفا. دیدم هیچی از هیچ کسی نیبعید، برق از کلم رو الکلا میپرید. به خودم میگفتم بهترشو میخرید، دیدم چه تو جنده شدن چه شای میفرید. چه تو دلتون اومد، چی میخواستید که من غیر اون بودم؟ از پول کم دارم تو برسون خونم، من بودم با این که میشد دلتون کنم. ادا شده هر چی میخواستم، اپیل در اومدن هر ریشه ساختن. تو جنم برد بود نغمه باختن، گفتم بجنگ جا بهونه بافتن. دیگه لباسای کنه نیستنم، ولی پر شده عموی سفید سرم. قد 10 سال از همه پیرترم، چقدر حال دادی به همه و به مو کیر زدن. از اونا که تو خودم کشتنم چه خبر، از دوستا که الان دشمنن چه خبر. یه طرف ساختن و سوختن، یه طرف از عشقی که سر پول رفت چه خبر. چکار قد بلند فریبنده، پسر یکی از ملاکین کوهستان. حسادت پسرای توی دارا با حسرت دخترای زیر پوشیه. آخرای هفته تو تعطیلات کوه توی دارا در حال گشتن بود. اهل بیرون این کوی و برزن شاید بهترین پاسخ سؤال مریم بود. چرا قدتون بلنده؟ چرا نگاهتون با ما پر از فرده؟ چی شد که شدید مسافر دارا؟ چی میگذره پشت کوه مجاور دارا؟ چکار تو این گستر تنها درگیر مریم شد و لکنت حرفاش. بین این عشق در فاصله است بین پسر کوهستان و دختر صحرا. نزدیک مریم میکشه نفس، شرم دختر رو میکشه ادب. مریم تو فکرش با تکفیر کت خدا به دور پرنده عشق میکشه قفس. هر روز همین بود، پاشو پس میکشید، چکار نقشه ای از هوس میکشید. یا میای با من سمت کوههای کلی وحش، یا به کت خدا میگم دارم موهای بریده سو. مریم ترسی تو دستای زنجیر، گفت که بازندم تو دستای تقدیر. موج موهای بیرون از پوشیه، یعنی جزر اومد دریای تکبیر. فردا تو بازار یه جنجال خون راه افتاده بود تو چنگال شومه. خبر بی‌عفتی دختر صحرا، چکاد ایستاد با چند تار مو. قلب مریم یه گوشه چکید، رکاب زخمی خون نگین. بعد تکفیر داراب واسه مدتی خونه نشین شد. نن صحرا غم تو نگاش بود، میگفت این ننگ باید از ما جدا شه. مادر نگام کن دامن من پاکه، اون موهای من نبود موهام سر جاشه. اون موهای من نبود موهام سر جاشه. تا که یک روز دارا با صدا کرد، عزادارا رو نگاه کرد. شالش رو برداشت، از حجابش دفاع کرد. قصه به اونجا رسید که دارا با حیرت این گستاخی رو نگاه کرد. دوباره تکفیر رو امضا کرد.
میشینم اینجا تنها بی تو بگو چطوری میگذرونی تنهایی تو نصف شب میشه فقط درد و بلا بی تو میس میکنم ناز کردن موهای طلای تو نصف شب من و تو کف همین بی تو من چی میخوام آخر کف زمین نصف شب خودم و اینقدر بالا میبینم که تو هم از پایین برام کف بزنی آره خب آجی گاید خار گل و ماره مارترم آکو پولو آره خون ببینم خون خار میشم ولی کاری ندارمش مال تو رو آتیب این خونه ننه اینا زیب کشیدم روی دهنم ولی هنوز خفن بینا من هر جایی میرم زیر ذره بینا نصف شب بی من درد داره دلت تو فین حال منم رب داره دلت نصف شب میدونی فرق داره بهت میگم دوریم میکنه در واقع لفت نصف شب بی من درد داره دلت تو فین حال منم رب داره بهت نصف شب میدونی فرق داره بهت میگم دوریم میکنه در واقع لفت